درود بر شما، من رضا گلشن هستم. به کانال من خوش اومدین و در این کانال سعی دارم که چیزهایی که خودم یاد گرفتم و در طول سالها با شما به اشتراک بذارم، در مورد سواد مالی، در مورد تحلیل تکنیکال. آموزش ها رو تو بخش های مختلف میخوام ارائه بدم. البته یه قسمتی از آموزش ها رو سال 2011 در همین کانال یوتیوب RZG Trader براتون به اشتراک گذاشتم که شامل تحلیل تکنیکال هست و آموزش های دیگه ای که میخوام به مرور اونها شروع بکنم و ادامه بدم روانشناسی بازار هست، مدیریت سرمایه هست و در مورد سواد مالی و همینطور تحلیل فاندامنتال دانستهای خودم میخوام با شما به اشتراک بذارم و امیدوارم براتون مفید باشه. اما کسی که تازه به این کانال پیوستن، ضمن خوش اومدگویی نکته ای که میخوام خدمت این دوستان بگم اینه که من روش آموزشی به این شکل هست که موارد رو به ترتیب و زنجیروار به هم ارائه میدم. قبلا در آموزش ها این رو اشاره کردم و از این دوستان میخوام که هر موردی رو که شروع به یادگیری میکنن از ابتدای کار، از ابتدای آموزش، یعنی از قسمت اول آموزش ها شروع به یادگیری کنن. به این دلیل که این آموزش ها به هم مرتبط هستن و از موارد ساده تا پیچیده اینها به هم دیگه مرتبط هستن و شما باید اونها رو از ابتدا دنبال بکنید. برای محقق شدن این مورد من در کانال یوتیوب خودم پلیلیست هایی رو تهیه کردم که در اینجا خدمتتون نشون میدم. این پلیلیست ها رو در موارد مختلف و آموزش های مختلف تهیه کردم و دوستانی که تازه به این کانال میپیوندن درخواست میکنم که به این پلیلیست ها مراجعه کنم و هر کدوم از این آموزش ها رو انتخاب کنم و از ابتدا شروع کنم به یادگیری و به این شکل میتونن کاملا رشته ذهنیشون رو از پایه درست بذارن و آموزش ها رو خیلی راحت تر و سریع تر یاد بگیرن. اما این ویدیو رو در ابتدای هر آموزش قرار میدم برای دوستانی که تازه به این کانال میپیوندن و اگر شما این ویدیو رو قبلا دیدین لطفا به دقیقه ای که در اینجا مینویسم مراجعه کنین و این قسمت رو نادیده بگیرید. لطفا اگر ویدیوی مورد پسندتون بود یا اگر در مبحثی میخواین اون ویدیو ادامه پیدا بکنه، اون ویدیو رو لایک کنین و اگر میخواین ویدیوهایی که من آپلود میکنم سریع به شما اطلاع داده بشه که ویدیوها در اختیار شما قرار بگیره، میتونین در کانال مشترک بشین و دکمه زنگ بغل سابسکرایب رو فعال کنین. به محض اینکه ویدیو آپلود میشه برای شما ایمیل میاد که ویدیو آپلود شده و میتونین اون رو مشاهده بکنین. درود بر بزرگواران و همراهان و سروران خودم، امیدوارم که حال همگی خوب باشه، کامیاب و کامروا باشین. عذرخواهی میکنم باید تاخیر در ارائه ویدیو این هفته، یه کاری پیش اومد که به دلیل مشغله نتونستم ویدیو رو قبل از باز شدن بازار خدمت شما ارائه بدم که با یه مقدار تاخیر خدمت شما ارائه میدم. 3 تا 4 تا جفت عرض پیدا کردم برای شما در نظر گرفتم که اینجا با هم تحلیلش رو میکنیم. همونهایی که تقریبا هفته گذشته بود تحلیل کرده بودیم تا یه حدی، NZD CAD بود و آزی دلار، NZD دلار و یکی دیگه هم که در نظر گرفتم برای یورو CAD هست. NZD CAD رو اگه در نظر بگیریم در تایم بالا که هفتگی هست میبینیم که یک خط روند نزولی دراز مدت در تایم هفتگی بوده که قیمت بهش پول بک زده، اینجا به سمت بالا رفته و همینطور یک خط روند صعودی که شکسته شده و قیمت الان در این محدوده هست. اگر تایم رو پایین تر ببریم در حد روزانه میبینید که در تایم روزانه قیمت پس از برخورد به خط روند نزولی و پول بک به سمت خط روند در پول بک به خط روند صعودی رفته و اینجا در این محدوده یک کندل قرمز رنگ داده و به سمت پایین حرکت کرده. سطح مهمی هم که اینجا بود اگر دقت بکنین در این چند محدوده این سطح رو بنک خودش رو برسون به پول بک به خط روند، این سطح رو در واقع رد کرده و مجددا برگشته به زیر سطح. کندل تایم هفتگی رو با هم ببینیم، در هفته گذشته کندل در واقع از سطح بالا ریجکت شد و به سمت پایین اومد. درسته کندل آبی رنگ هست ولی از این سطح ریجکت شد و در واقع در محدوده همین سطح آبی رنگ ما
بسته شده در تایم روزانه. یک الگوی انگالفینگ اینجا داشتیم در انزدی کرد. من فکر میکنم که از این محدوده نزول داشته باشیم، تایم پایین تر را در نظر بگیریم. سوتو مهمی که من اینجا میتونم ببینم در واقع به این شکل هست، اگه خط روند رو در نظر بگیریم، خط مورب رو در واقع اگر بگیریم در نظر بگیریم، در چند تا محدوده میبینیم که قیمت در این مناطق عرضه و تقاضا شده، اینجا عرضه شده، اینجا عرضه شده، اینجا تقاضا شده، وقتی سطح رو شکسته برگشت پول بک زده. و همینطور قیمت با اینکه بالا این سطح رفته که سطح مهم آبی رنگ ما داشتیم، مثلا بالا رفته و دوباره برگشت زیر همین سطح و دوباره این محدوده بهش پول بک زده و احتمالاً قیمت از این محدوده به سمت پایین وقتی حرکت کنه، اگر این سطح رو به سمت پایین بشکنه، من فکر می‌کنم که دیگه از این بعد نزول رو داشته باشیم تا محدوده سطح قبلی. نقطه ورود من اگر بخوام وارد بشم، سعی می‌کنم این سطح شکسته بشه و اگر یه پول بک بده مثل همین سطح، ببینید در چند تا نقطه اینجا ما واکنش قیمت رو داشتیم، به وضوح میتونیم ببینیم که قیمت این مناطق رو بهش احترام میذاره و ما هم باید بهش احترام بذاریم. اگر قیمت این سطح رو بشکنه به سمت بالا برگرده و یه پول بک به اینجا بده با الگوی کندلی که اینجا مثلا چند تا نمونهش رو میبینید، ببینید هر وقت به این سطح برخورد کرده ما الگوی کندلی داریم. این 4 سطح رو میبینید، 3 تا کندل هست. من این کوچیکه رو پاک میکنم که واضح تر بتونیم ببینیم. خب ببینید الگوی کندلی رو اگر دروش درشم بکنم، این محدوده ببینید 4 ساعت سعودی دوجی 4 ساعت نزولی. این الگو برای کسانی که با من همراه بودن یا الگوی کندلی رو میشناسن و قسمت کندل سیکار در واقع دیدن، الگوی سکندلی ایوینینگ استار هست، ستاره عصرگاهی، و این خودش یکی از الگوهای در واقع برگشتی قیمت هست، الگوی کندلی سکندلی، و از همینجا برگشته و در مناطق دیگه هم اگر دقت بکنین، مثلا در این محدوده هم قیمت پس از برخورد به این سطح ببینید که کندل آبی رنگ داده و یا کندلی دو کندلی همینجا داریم و از همینجا که هم به سمت بالا رفته و اینجا هم یا گوی کندلی رو سطح داشتیم. اگر دقت بکنین قیمت پس از برخورد به سطح یک کندل آبی، یک کندل دوجی و یک کندل نزولی قرمز رنگ داشته که از اون بعد هم به سمت پایین داره حرکت میکنه. در صورت دلیل فاصله کمی که بین منطقه عرضه و تقاضایی که من برای خودم مشخص میکنم هست، من اینجا وارد پوزیشن نمیشم. سعی میکنم که قیمت این سطح رو بشکنه به سمت پایین بیاد. اگر این اتفاق افتاد اطمینان بیشتر دارم به ریزش بیشتر، به خاطر یک سطح مهم رو قیمت تونسته از اختش بر بیاد و شکست بده و اون رو بشکنه و اون موقع است که من اسپینای بیشتر دارم برای گرفتن پوزیشن سل. بریم برای IDUSD. IDUSD ببینید یه الگوی سرشونه هفته گذشته تشکیل داد. این محدوده کف رو من برای خط گردن در نظر گرفته بودم که در واقع برای فروش در نظر بگیرم و این سطح مهم رو که از اینجا هست رو که قبلا قیمت بهش واکنش نشون داده بود رو باعث شد قیمت به سمت بالا بره و برگشت دوباره به سطح این محدوده در واقع مقاومتی ما. اگر در هفته جاری قیمت از این سطح که الان هست مثلا پایین بیاد، این حرکت هانتینگ بوده، یعنی این سطحشونه که خیلی میبینن وارد میشن و اینجا در واقع وارد میشن استاپ این بالا میذارن، این حرکت در واقع برای این تشکیل شده که از اینجا بره استاپ بالا این سطح رو بزنه و برگرده به سمت پایین. اگر اتفاق بیفته که یعنی قیمت از اینجا به سمت پایین برگرده، در واقع میتونیم این سطح در واقع این حرکت رو هانتینگ در نظر بگیریم. اگر که به سمت بالا بره که نه، واقعا عرض تقاضای واقعی بوده و قیمت واقعا از همینجا به سمت بالا حرکت کرده و در منطقه تقاضا شده. فعلا نمیتونم چیزی بگم راجع به این حرکت که آیا هانتینگ بوده یا نه. بعدا مشخص میشه که قیمت از این محدوده به سمت پایین بیاد، مشخص میشه که این حرکتی که براتون مشخص هم میکنم به شکل موج میتونه در واقع به دلیل وجود استاپ های این سقف و ورود در این پایین باشه به خاطر این الگوی سر و شانه. در صورت فعلا در این محدوده اگر الگوی کندلی تشکیل شه، مثلا روزانه الان در واقع داره روزانه تشکیل میشه، ببینم تایم روزانه و الگوی توپور آبی رنگ هست و تایم 4 ساعته،
کماکان کندل همه آبی رنگ هستن. اینجا تازه کندل قرمز ممکنه تشکیل بشه. ببینیم که آیا اینجا یک الگوی کندلی خواهیم داشت، الگوی سه کندلی ایوینینگ استار یا نه، مثل این پایین که یک الگوی سه کندلی هم داشتیم. اگر دقت بکنین این سطر رو من پاک بکنم، این سه تا کندل رو ببینید، این سه تا کندل، یک کندل نزولی، یک کندل دوجی و یک کندل صعودی. اما این کندل، این سطح کندل خودشون الگوی کندلی هستن برای الگوی کندل برگشتی. یا حتی این الگو رو ببینید روی در واقع شانه راست، پاک میکنم که بتونین واضح تر ببینید که یک الگوی انگالفینگ تشکیل شده در روی شانه راست که اینجا باشه. خود این نشون میده که قیمت از اینجا احتمال ریزشش هست. تا از کجا ریزش کرده؟ تا سطح بعدی ما که در واقع همجا بارهام رو الان مشخص کردیم، به این شکل، به این شکل و به این شکل. همونطور که می‌بینید قیمت بین سطوح در حال بازی کردن هست. از سطح بالا که سطح عرضه بوده تا سطح پایین تقاضا میاد، دوباره میره بالا، دوباره تقاضا، دوباره عرضه. و این سطوح سطوحی هستن که در واقع کمترین ریسک رو برای گرفتن پوزیشن ترجیحاً در جهت قیمت دارن. عرض بعدی NZUSD هست. NZUSD هم در واقع به همین شکل سطحی که اینجا داشت، اینجا داشت و اینجا، در واقع باعث شد قیمت برگرده. من خودم انتظار داشتم اینجا افت کنه مثلا پایین، این سطح رو نتونست بشکنه و چون نتونست به سمت بالا حرکت کرد. من هنوز پوزیشن رو، البته رو آزی دلار هنوز پوزیشن رو دارم. من توی این سطح پوزیشن دارم، استاپم این بالاست و احتمال داره استاپ بخورم، نمیدونم، فقط صبر میکنم ببینم چی میشه. ولی در مورد NZD سطح مهمی که اینجا هست، من تو این محدوده اومده و محدوده تقاضا هست، من این سطح رو برای فروش در نظر میگیرم. اگر کندل مناسبی داشتیم برای فروش، اینجا فروش انجام میدم. همونطور که میبینی قیمت این روی سطوحی که قبلا مشخص کردیم که اینجا هستن و اینجا و الان هم رسیده به اینجا، قبلا یه بار برخورد کرده به سمت پایین اومده، سطح رو نتونسته بشکنه، دوباره به سمت بالا اومده. احتمال داره که اینجا یک در این سطحی که سطح آبی که قبل ما داریم یک مقاومت مهم داشته باشیم. اگر بخواد افتی بکنه، اولین تارگت همین خط روند نزولی ما هست که در چند تا سطح واکنش نشون داده. و اگر اینجا افتی داشته باشه، من اگر بخوام اینجا فرضاً فروش انجام بدم، اولین تارگت هم اینجا هست و اگرم بخوام نگه دارم استاپم رو بزنم استاپ، چون ممکن از همینجا دوباره سمت بالا برگرده و در واقع نمیخوام پوزیشن تو سود هست بعدا تبدیل به پوزیشن ضررده بشه. احتمالا یا نصف پوزیشن رو اینجا میبندم و استاپ رو صفر میذارم، یا نهایتا کل پوزیشن رو اینجا تصفیه میکنم اگر سیگنالی داشته باشم. مورد بعدی یوروکت هست. یوروکت اگر تایم بالاتر رو ببینیم، یک سطح مقاومتی اینجا داشتیم، قیمت از پایین اومد به سمت بالا، این سطح رو لمس کرد و فکر میکنم که اینجا ما دوباره سمت پایین نزول رو داشته باشیم، به خاطر اینکه یک حرکت در واقع سمت پول بک بوده و بعد از پول بک هم میبینیم که الگوی کندلی روزانه هم به شکل انگولفینگ اینجا در این سطح داشتیم. من احتمال میدم که نزول بیشتری رو برای یوروکد داشته باشیم. خب این از این جفت ارزا. یه چند تا کریپتو هم با هم بررسی بکنیم حالا که در واقع توی تحلیل هفتگی هستیم. من نولز رو الان منطقه خوبی میبینم، ترجیح میدم، البته الان موجودی ندارم، موجودی من همشون توی کریپتوها، توی حساب در واقع بایننس هم توی کریپتوها درگیر هست و در واقع تتر یا موجودی خاصی ندارم که تبدیلشون کنم به در واقع کریپتوی دیگه. ولی برای شما قرار میدم که اگر از بازار جا موندین، نقاط مهم اگر دوست داشتیم، من پیشنهاد نمیدم، نمیخوام مسئولیتی رو به عهده بگیرم، پیشنهاد نمیدم، فقط من اگر موجود داشتم نورز رو اینجا میخریدم. برای شما هم در واقع تحلیلش رو قرار میدم، انتخاب خود شما هست. در مورد نیو رو از این پایین دارم، تا این بالا رو فرض نفروختمش، تارگت های بالاتری براش در نظر دارم، فعلا نمیفروشمش. الگو مجددا تا سطح حمایتی اومده، منطقه خوبی هست برای خرید، یه اصلاح داد در واقع. من اینجا خریده بودم، رفت بالا و دوباره برگشت پایین، به نظرم فرصت هست دوباره برای
خرید و در مورد کریپتوهای دیگه، اونهایی که به ذهنم میرسه به درد میخورم برای خرید، یکیش بلوزل هست. اینم به نظرم منطقه خوبی هست اگر سطر رو بخوام بکشم. این سطح سطح خوبی بود، هنوزم جای خوبی هست برای خرید دراز مدت با تارگت بالا. و بایننس کوین که یکی از بهترین کوین ها هست. و برای بیت کوین من این منطقه منتظرش بودم، منطقه بودن 45,000 تا که ظاهرا به این منطقه نرسید. خیلی است که به این منطقه برسه به سمت بالا حرکت کرد، ولی فکر کنم بخاطر شکستن این خط روان ممکنه دوباره اصلاح دیگه داشته باشیم، کمان که این سطح رو هم ما داریم. احتمالاً توی منطقه یه مدت در واقع رنج داشته باشیم، حالا به شکل به این شکل یک ضرب سعودی ممکنه به خاطر این سقوله که اینجا تشکیل شده که اینم اصلاح میکنم به این شکل. یه مدت زمان ببره برای صعود آنچنانی، ولی به نظر من تا زمانی که قیمت بالای این سطح هست، سطح 45,000 که مثلا صعودی هست و هر افتی رو میشه برای در واقع صعود در نظر گرفت. همین کندل امروز رو اگه در نظر بگیریم، اگه بسته بشه یک کندل در واقع سعودی قدرتمند و یک کندل تقریبا دوجی داشتیم. اگه کندل روز قبل رو دقت بکنیم، ببینید یک کندل چکش اینجا داشتیم، تقریبا یک کندل چکش دیروز داشتیم و امروز هم یک کندل سعودی توپور داریم. احتمالا ما یه چند روزی تا این منطقه ما اصلاح سعودی داشته باشیم. بعد منطقه یا زیر این خط روان برای پول رک و در نظر بگیریم که آیا اگه به منطقه رسید دوباره افتی رو خواهد داشت یا نه. خودم امیدوارم که افت بیشتری در مورد بیت کوین داشته باشیم که بشه با قیمت پایین‌تر برای دراز مدت خریداری کرد. میگم یه مقداری دیگه پایین‌تر اومده بود من خرید بودم، اونتا متاسفانه نرسید به این سطح، درخواست شد و ظرف هم دیروز و امروز از 47,000 به حدود 54,000 رسید. ولی به هر حال صبر می‌کنیم ببینیم که توی روزهای آینده با برخورد به این سطح یا در واقع تشکیل مچهای دیگه بیت کوین چه کار خواهد کرد. بیت تورنت یکی از کوین‌های خیلی خوب بود که این پایین من داشتم، تازه زود تصفیهش کردم، متاسفانه خیلی بدیه و سود خیلی زیادی داشت. عملا دیگه این مناطق خیلی واضحی از نظر تکنیکال برای من نیست، مگر که مثلا این سطح سطحی که یک حمایت مهم بود اینجا و قیمت هم بهش نرسید و سر درخواست شد به سمت بالا. اگر یه همچه سطوحی نزدیک بود میشد در واقع قیمت رو شکار کرد. از کوین های دیگه که این سلر بود که متا سلر به در واقع سطحی که مد نظر من بود نرسید، اینجا رو مد نظر داشتم که اگر میرسید یه پتانسیل فوق العاده داشت برای سود، ولی قبل از که به این سطح برسه تقاضا شد. CHR هم منطقه خیلی خوبی هست، در همین محدودها میشد خریدش. یه مقداری الان دیگه البته اگه دراز مدت بخوای حساب کنیم خوبه، ولی برای خرید خیلی مناسب این منطقه خوبه، منطقه حمایتی یا یه مقداری هم پایین‌تر. اونتولوژی جای خیلی خوبیه برای خرید دراز مدت، روی سطح این محدوده هم هست، این سطح ما، سطح آبی رنگ ما، و نگاه کنید ببینید چه پتانسیلی داره. من تارگتی که براش در نظر گرفتم بودن نزدیک 3.7 یا 3.6 هست این محدوده، و تا اون موقع فعلا من آنتولوژی رو از اینجا دارم. یه مقداری هم اینجا اد کردم که قبل از که بخواد به محدوده تارگت برسه دوباره برگشت و سمت پایین. اوورال هنوز تو سود هستم، ولی در کل اگر من موجودی داشتم آنتولوژی رو هم اینجا میخریدم. CRV هم در واقع سطح و شکست و برگشت پایین، هنوز رنج توی این محدوده، نه خیلی درخواست میشه نه خیلی افت شدید میکنه. و دیگه داچ کوین خیلی خوب بود، از این محدوده داشتم، این بالا تصفیهش کردم، دیگه الان ندارم داچ کوین. و بریم توی کریپتوهای دیگه. اچبار خیلی خوب بود، اچبار این محدوده خوب برای خرید، ولی خب میگم نرسیده به این محدوده ها درخواست میشه و قیمت سعودی میشه. هایف رو های محدوده دارم فعلا نگهش داشتم، این مقداری افت کرد افت بالا و کم خواهد نگهش داشتم تا من تارگت بالا برش در نظر گرفتم.
تا اون محدود نرسه نمیفروشمش. و یاست الان جای خوبیه، من اینجا خریدم و اینجا، ولی قیمت اینجا یک مقدار افت کرد، ولی باز فرصت داده برای کسایی که در واقع از این کریپتو عقب موندن. با این حال یه مقداری اگه این سطح پایین تر قیمت میرسید، اینجا خیلی جای مناسب بود برای خرید، ولی نمیدونم برسه. اگه برسه شاید من اگه موجودی پیدا کنم کریپتو دیگر حذفی کنم اینجا دوباره خرید انجام بدم. یوتورم دارم اینجا و این محدود افتاش، ولی باز دوباره یه مقداری اصلاح به سمت بالا داره. و KMD رو میخواستم نشون بدم بهتون که جای بسیار خوبی است. من موجودی ندارم اگر این رو خریده بودم. ببینید دقیقا از چه سطحی برگشته و الان هم چه سطحی هست. اینجا جای مناسب است برای خرید با تارگت این بالا، تقریبا نزدیک که فکر میکنم دو برابر تارگت داشته باشه. و دیگه کیوتوم رو دوباره مجددا فرصت خرید داره میده. کیوتوم رو من چندین بار گرفتم، از این پایین گرفتم، اینجا گرفتم، یه دفعه اینجا فروختمش، دوباره بس پول بک اینجا خریدم، دوباره رو 20 فروختمش، تو کانالم قرار دادم و الان در واقع موجودی ندارم دیگه بخوام مجدد بخرم. بنابراین دیگه کیوتوم رو فعلا شاید ترید نکنم و کریپتوی مناسب تر پیدا کنم. TRX یا ترون تارگتمون رو اینجا نزد با 1 صدم 2 صدم اختلاف، شاید بگم در حد چند سنت 18 بود و اینجا بود دقیقا و قیمت برگشت پایین. بازم میگم مشکلی چون ترون واقعا کریپتو خوبیه و برای دراز مدت نگه داشتنم خوبه. من فقط افسوس میخورم اگر اینجا تیپی خورده بودیم میتونستم با مزل پایین تر دوباره بخرم و در واقع از یه حرکت دوبار سود بگیرم، ولی خب این اتفاق نیفتاد. مشکلی هم نیست، ببینیم فرصت چی میده برای حرکت های بعدی. و نم خوبه، من هنوز دارم این کریپتو رو، یه مقدار اینجا خریدم یه مقدار اینجا خریدم، ولی خب به من رفت بار دوباره بگشت پایین. و برای دراز مدت ببینید دوستانی که فیوچرز کار میکنم، اگر دلیل که ویدیو فیوچرز رو هنوز ندادم به خاطر اینکه نگران هستم که خیلی دوستان با فیوچرز کار بکنم و فیوچرز فوق العاده ریسکش بالا هست، فوق العاده به خاطر دادن اهرم. و همینطور وقتی شما اسپات کار میکنید شما صاحب اون کریپتو هستین، یعنی وقتی کریپتو رو میخرین شما صاحب کریپتو هستین، کریپتو هم نه دست کانترکتور یا در واقع کسی که طرف مقابل شما هست خارج اسپات، شما صاحب کریپتو هستین، هر وقت بخواید میتونید خارج بکنید، طرف حساب کسی نیستین یا کسی طرف حساب شما نیست. ولی فیوچرز در واقع فقط شما آینه قیمت رو ترید میکنید و همینطور بازی زیرو سام گیم هست، یعنی بازی صفر هست، یعنی کسی که در واقع سودی میکنه از کسی که ضرر کرده در واقع پرداخت میشه. همینطور وقتی اهرم و لیورج داره به خاطر همین خیلی های ریسک هست توی بازاری که هر روز چندین درصد بالا پایین میشه. من ترجیح همینه که حتی اگرم بخوام ویدیوش رو بدم همین الان تاکید میکنم به هیچ عنوان فیوچرز رو تو کریپتو اگر اطلاعات ندارین، تجربه ندارین، کار نکنین، فوق العاده های ریس هست. اگر شما فرض کنین اگر مثلا همین نم رو بگیم XEM، اگر مثلا اینجا خریدی نگه دارین تا اینجا بالا هم بره مگر پایین، نهایت شما اگر اسپات باشه صاحب کریپتو هستین، نگه میدارین تا به سود برسه. ولی اگر به صورت فیوچرز با اهرم بخرین و اون رو نگه دارین، با یه مقدار بالا پایین شدن حساب شما چندین برابر نسبت موجودی خودش در واقع بالا پایین میشه و در نهایت شما رو مجبور میکنه که پوزیشنتون رو یا تو سود کم یا تو ضرر زیاد ببندین. برای این صبر رو زمانی میتونید داشته باشین که اسپات کار کنیم و ترجیحاً هم اسپات در نقاط حمایتی و تخفیفی کار کنیم که اگر احیانا قیمت حتی مثل اینجا افتم کرد، ببینید زیاد من اینجا خرید کردم دیگه، زیاد قیمت از اینجا افته آنچنان مثلا پایین نکرده و حتی اگر هم بکنه درصد زیادی نمیشه، مثلا از 0.3 بیاد بشه مثلا اینجا 0.2 بوده، 0.2 میشه 30% افته. اصلا شما میتونید نگه دارین تا در نهایت قیمت تو سود بره و با سود ببندین، ولی در مورد فیوچرز ها معمولا اتفاق نمیفته به خاطر اهرم. برای من خیلی مراقب باشین که با فیوچرز کار میکنین. من کاملا پیشنهاد میکنم اصلا فیوچرز کار نکنین،
تنها چیزی که به نظر من در مورد فیوچرز به درد میخوره اینه که شما بخواید پوزیشن های سل شورت بگیرین، پوزیشن های فروش بگیرین در مورد کریپتو ها، که این امکان در مورد اسپات وجود نداره، در مورد کریپتو ها، در مورد فیوچرز هست. اون هم زمانی هست که مارکت کاملا نزولی بشه و شما بخواید از افت قیمت سود بگیرین، نه از رشدش. بنابراین اون زمان خود من اون زمان شیفت میکنم روی فیوچرز، برای اینکه اگه بخوام در واقع کریپتوی رو بفروشم به این شکل استفاده میکنم، اون هم بدون اهرم، چون فیوچرز تا 125 برابر اهرم میده، فوق العاده ریسک کار کردن با کریپتوها رو بالا میبره. بنابراین اصلا پیشنهاد میکنم که فیوچرز رو اگر تجربه ندارین کار نکنین. خب XLM هم سطح حمایتیش همینجا بود، به من همینجا هنوز دارم کریپتوم رو و یه بار رفت و سقف برگشت پایین و منتظرم بازم بره سقف و ببندمش. و XRP هم این سطح رو برش در نظرش رو بره خرید. ببینید سطوح، این سطوح اگه درست تشخیص بدید به غیر مهم مثلا که قیمت یا برون میخوره سریع شیفت میکنه به سمت بالا، شما سود خیلی سریع میگیرین، یا اینکه نرسیده به این منطقه در واقع تقاضا میشه، منطقه مهم حمایتی. بخاطر اینکه خیلیایی که فرضاً مثلا XRP رو نخریدن سعی میکنن که تو مزنهای پایینتر اون رو شکار کنن، مخصوصا وقتی مبالغ بالا هست صبر نمیکنن که بخوان توی سطح دقیق خیلی مهم برسه، میخرن و اینجا قیمت و همیشه به سمت بالا حرکت میکنه. در مورد کریپتوها این نکته رو به شما بگم که در جریان باشین، کریپتوها به خاطر سنتیمنت بازار فعلی که درخواست براشون زیاده، خیلی از حرفه‌ای‌ها اونها رو در تخفیف می‌خرن موقعی که همه میترسن، و اونها رو در زمانی که همه هجوم میارن به خرید کریپتوها بهشون میفروشن. برای همین شما مثلا اگر بخواین کریپتو رو بخرید، ترجیحاً تو به صورت حرفه‌ای عمل کنید و در تخفیف ها بخرید و در سقف ها به افراد دیگه بفروشین، یعنی کریپتوهاتون رو تسویه کنین که در واقع سود رو تسویه کنین و آماده باشین از اون نقدینگی برای خرید در مزنه پایین‌تر استفاده کنین. راه کسب ثروت در بازارهای مالی این هست که در قسمت سواد مالی هم کامل اون رو توضیح خواهم داد. خب ویدیو برای اینکه طولانی تر نشه همینجا به پایان میرسونم. ممنونم از اینکه با من همراه بودیم. باز هم عذرخواهی میکنم از تأخیری که پیش اومد. امیدوارم که ویدیو براتون مفید باشه. از هفته دیگه که کارم سبک تر بشه ویدیوهای آموزشی رو شروع میکنم و در اختیار شما عزیزان و بزرگواران قرار میدم. همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. در پناه حق باشین. تا درود دیگر، بدرود.